هدهد برای شما سخن میگوید. هدهد مجله گویا برای تمامی سنین. دوستش داشتم. نوشته آنا گاوالدا، ترجمه ناهید فروغان. چی گفتی؟ گفتم که با خودم میبرمشون. بد نیست کمی از اینجا دور باشن. مادر شوهرم پرسید کی؟ همین حالا فکر نمی کنی که؟ فکر همه چی رو کردم. یعنی چی؟ ساعت نزدیک 11 است پیر تو؟ سوزان، دارم با کلوه حرف میزنم. کلوه، به من گوش کن. دلم میخواد شماها رو ببرم جایی دور از اینجا. موافقی؟ از پیشنهادم خوشت نیومد؟ نمیدونم. برو وسایلت رو جمع کن. وقتی برگشتی راه میافتیم. دلم نمیخواد برم خونه خودمون. نرو، همونجا یه کاری میکنیم. اما شما... کلوه خواهش میکنم، به من اعتماد کن. مادر شوهرم باز اعتراض کرد. یعنی چی؟ امیدوارم خیال نداشته باشید بچه ها رو بیدار کنید. ویلا حسابی سرده. اونجا هیچی نیست. هیچی برای بچه ها نیست. اونا... پدر شوهرم بلند شد. ماریون در صندلی مخصوصش توی اتومبیل خوابیده. شستش دم دهنش است. لوسی کنار او گلوله شده. به پدر شوهرم نگاه می کنم. صاف نشسته و فرمان را چسبیده. از وقتی حرکت کرده ایم حتی یک کلمه هم حرف نزده. فقط نیمروخش پیداست. آن هم وقتی نور اتومبیلی از روبرو به ما می افتد. با خودم فکر می کنم او هم مثل من بدبخت و خسته و سرخورده است. سنگینی نگاهم را احساس می کند. چرا نمی خوابی؟ باید استراحت کنی. پشتی صندلیت رو بخوابون و بخواب. هنوز خیلی مونده برسیم. جواب می دهم نمیتونم بخوابم. باید مواظب شما باشم. لبخند می زند. البته مشکل بشود اسمش را لبخند گذاشت. نه، این منم که باید مواظب شماها باشم. باز غرق افکار خودمان می شویم. دستهایم را روی صورتم می گذارم و شروع می کنم به گریه کردن. جلوی پمپ بنزین می ایستیم. از غیبتش استفاده می کنم و نگاهی به تلفن همراهم می اندازم. هیچ پیامی برایم نیامده. معلوم است چقدر من احمقم. رادیو را روشن می کنم. رادیو را خاموش می کنم. پدر شوهرم بر می گردد. نمیخوای سری به فروشگاه بزنی؟ چیزی لازم نداری؟ با سر پاسخ مثبت می دهم. دکمه را عوضی می زنم و لیوانم پر می شود از مایه دل به همزنی که همان موقع می اندازمش توی سطل آشغال. از فروشگاه برای لوسی پوشک و برای خودم مسواک می خرم. تا پشتی صندلیم را نمی خوابانم راه نمی افتد. چشمهایم را وقتی باز می کنم که دارد اتومبیل را خاموش می کند. بلند نشو. توی ماشین گرمه. بهتر همینجا صبر کنید تا رادیاتورهای اتاقتون رو روشن کنم. خودم میام دنبالتون. باز هم به تلفن همراهم نگاه می کنم و منتظرم خبری شود. 4 صبح است. واقعا خیلی احمقم. محال است دوباره خوابم ببرد. هر سه‌مان توی تخت خواب مادر بزرگ آدریان دراز کشیده ایم. همانی که بدجور جیر می کند. زمانی تخت ما 2 نفر بود. وقتی توی این تخت می خوابیدیم سعی می کردیم تا جایی که می شود سر و صدا نکنیم. وقتی دستی یا پایی تکان می خورد تمام اهل خانه خبردار می شدند. هنوز نگاه معنیدار کریستیان روز اول که آمدیم پایین یادم است. تا بناگوش قرمز شدیم و از زیر میز دستهای همدیگر را گرفتیم. این ماجرا باعث عبرتمان شد. بعد از آن خیلی احتیاط می کردیم.
میدانم که بعدها پای کس دیگری هم با او به این تخت باز می شود و کار که بالا بگیرد باز آن تشک کلفت را بر می دارد و روی زمین می اندازد. ماریون بیدارمان می کند. عروسکش را روی لحاف گذاشته. تکانش می دهد و قصه پستانک غیب شده را برایش می گوید. لوسی دستی به مژه‌هایم می کشد و می گوید چشمات به هم چسبیده. بس که اتاق سرد است، همان زیر لحاف لباس می پوشیم. جیرجیر تخت بچه ها را به خنده می اندازد. پدر شوهرم بخاری هیزومی آشپزخانه را روشن کرده. می بینمش که رفته ته باغچه زیر سایبان تا هیزم جمع کند. اولین بار است که با او تنها هستم. هیچ وقت در کنارش احساس راحتی نکردم. آدم خشکی است. خیلی هم کم حرف است. البته چیزهایی که آدریان به من می گفت هم این احساس را تشدید کرد. می گفت که بزرگ شدن زیر نگاهش راحت نبوده. از خشونتش می گفت، از خشم و غضبش و از سختگیریش در مورد درس و مشقشان. با سوزان هم همین طور است. هیچ وقت ندیدم رابطهشان گرم و صمیمی باشد. یک بار که داشتیم لوبیا سبز پاک می کردیم و درباره عشق حرف می زدیم به من گفت پیر آدم توداریه، اما می دونم چه احساسی به من داره. سرم را به علامت تایید تکان دادم، ولی برایم قابل درک نبود. نمی توانستم مردی را که در ابراز علاقه خست به خرج می دهد و جلوی شور و هیجانش را می گرفت درک کنم. یعنی نباید احوالات درونی من را بروز بدهیم مبادا ضعیف به نظر برسیم؟ من که نمی فهمیدم. در خانه من بوسه و نوازش جزئی از زندگی بود. هنوز آن شب طوفانی را که در همین آشپزخانه جمع شده بودیم به یاد دارم. کریستیان خواهر شوهرم از معلم‌های بچه‌هایش شکایت می‌کرد. می‌گفت ناواردند و کم حوصله. بعد صحبت به تربیت کشید. اول تربیت به طور کلی و بعد تربیت خودشان. آن وقت بود که نوک حمله با مهارت تمام متوجه پدر شوهرم شد و آشپزخانه تبدیل شد به دادگاه. آدریان و خواهرش شدند دادستان و پدرشان در جایگاه متهم قرار گرفت. لحظات وحشتناکی بود. کاش یک بار هم که شده این دیگ میترکید، اما چنین نشد. دوباره تلخی‌ها و دلخوری‌هایشان را فرو خوردند و با چند زخم زبان جلوی انفجار گرفته شد. مثل همیشه. مگر جز این هم انتظاری می‌رفت؟ پدر شوهرم همیشه از درگیری اجتناب می‌کرد. گوشه و کنایه‌های بچه‌ها را بی‌پاسخ می‌گذاشت و قبل از اینکه راهش را بکشد و برود، لبخند زنان می‌گفت: انتقادهای شما اثری در من نداره. از این گوش میشنوم، از اون گوش در میکنم. البته آن بار بحث شدیدتر بود. چهره در هم فشرده‌اش هنوز به یادم مانده. طوری با دستهایش تنگ آب را فشار میداد که انگار بخواهد جلوی چشم ما خردش کند. سعی میکردم حرفهایی را که هیچ وقت به زبان نمی آورد حدس بزنم و بفهمم. میخواستم بدانم چه درکی از اتفاقات دور و برش دارد. وقتی تنهاست به چی فکر میکند؟ در خلوتش چگونه آدمی است؟ کریستیان که تیرش به سنگ خورده بود به طرف من برگشت. کلوه، تو چی؟ نظر تو درباره این حرفا چیه؟ خسته بودم. میخواستم این بحث تمام شود. به قدر کافی از ماجراهای خانوادگیشان شنیده بودم. غرق فکر گفتم: من فکر میکنم پیر با ما زندگی نمیکنه. منظورم اینه که عملاً با ما زندگی نمیکنه. یه مریخی گم شده است که سر از خانواده دیپل در آورده. بقیه شانه بالا انداختند و رویشان را برگرداندند، اما او نه. تنگ آب را رها کرد. عضلات صورتش شل شد و لبخندی به من زد. اولین بار بود که می دیدم این طور لبخند می زند. شاید آخرین بار هم بود. به نظرم از آن شب نوعی تفاهم بین ما برقرار شد.
رابطه‌ای بسیار ظریف. من سعی کرده بودم آنطور که میتوانم از او دفاع کنم. از مریخی موخاکستریم که حالا داشت فرغون پر از هیزمی را هل میداد و به طرف در آشپزخانه می آمد. خوبی؟ سردت نیست؟ خوبم، متشکرم. بچه ها چی؟ دارن کارتون تماشا می کنن. مگه این ساعت روز هم کارتون پخش می کنن؟ موقع تعطیلات مدرسه تمام صبح کارتون پخش می کنن. چه خوب. قهوه پیدا کردی؟ بله ممنونم. تو چی کلوه؟ حالا که حرف تعطیلات شد نباید به محل کارم اطلاع بدم؟ خب آره، البته من چیزی نمیدونم. چرا زنگ میزنم؟ من دوباره گریم گرفت. پدر شوهرم سرش را پایین انداخت. داشت دستکش‌هایش را در می آورد. ببخشید، تو مسئله‌ای دخالت کردم که هیچ ربطی به من نداره. نه مسئله این نیست. فقط سردرگمم. خیلی سردرگمم. من حق با شماست. باید به رئیسم تلفن کنم. کی هست این رئیسه؟ از دوستانه. لااقل من اینطور فکر میکنم. حالا ببینم چطور میشه. با کش سر کهنه لوسی که توی جیبم بود موهایم را بستم. پیر پیشنهاد کرد. فقط بگو برای مراقبت از پدر شوهر پیر و بدعنقت چند روز مرخصی میخوای؟ بله، میگم بدعنق از کار افتاده. اینطوری قضیه جدی‌تر به نظر میرسه. همانطور که دارد فنجانش را فوت میکند لبخند میزند. لور سر کار نبود. به دستیارش که با خط دیگری مشغول صحبت بود ممن کنان چند کلمه‌ای گفتم. به خانه خودمان هم زنگ زدم. کد پیامگیر را گرفتم. چند پیام بی اهمیت داشتم. یعنی باید انتظار غیر از این می داشتم؟ باز اشکم جاری شد. پدر شوهرم که تازه وارد آشپزخانه شده بود حالم را که دید با عجله رفت بیرون. به خودم گفتم بجم، یک بار برای همیشه از ته دل گریه کن. بعد اشکاتو خوش کن. دستمالتو کنار بذار. هیکل بزرگ ماتم زدتو تکونی بده. تمومش کن. به چیز دیگه ای فکر کن. راه بیفت. همه چیزو از نو شروع کن. بارها و بارها این را به من گفتند. به چیز دیگری فکر کن. زندگی ادامه دارد. به دخترهایت فکر کن. نباید خودت را بسپاری به دست غم. تکان بخور. بله، میدانم. خوب هم میدانم. اما سعی کنید من را بفهمید. نمیتونم. اصلا زندگی کردن یعنی چی؟ واقعا یعنی چی؟ بچه هام چه دارم به اونها بدم؟ مادری در به داغون؟ دنیای زیر رو شده؟ واقعا دلم میخواد صبح بلند شم، لباس بپوشم، صبحانه بخورم، لباس تنشون کنم، صبحانهشون رو بدم، تا شب طاقت بیارم و بعد اونا رو ببوسم و بخوابونم. این کارا رو میتونم بکنم. همه میتونن بکنن. اما بیشتر از این نه. شما رو به خدا بیشتر از این نه. مامان! بینیم را با آستینم پاک کردم و گفتم بله مامان، اینجا هستم، همینجا. لوسی که روی لباس خوابش پالتویی پوشیده بود جلویم ایستاده بود. موهای باربیش را گرفته بود و آنها را تکان تکان میداد. میدونی بابا بزرگ چی گفت؟ نه، گفت میریم مکدونالد. جواب دادم واقعاً؟ راست میگم میریم، خودش گفت. کی؟ همین الان. خیال میکردم از مکدونالد بدش میاد. نه بدش نمیاد. گفت اول میریم خرید، بعدش هم دست جمعی میریم مکدونالد. تو، ماریون، من، حتی خودش. از پلکان که بالا میرفتیم دخترکم دستم را گرفت. اینجا چیزی ندارم که بپوشم.
همه چیزو پاریس جا گذاشتیم. حرفش را تایید کردم. آره، همه رو جا گذاشتیم. راستی میدونی بابا بزرگ چی گفت؟ نه، به من و ماریون گفت خرید که رفتیم برامون لباس میخره. تازه اجازه داریم لباسامون رو خودمون انتخاب کنیم. واقعاً؟ پوشک ماریون را که عوض میکردم شکمش را قلقلک دادم. لوسی که لبه تخت نشسته بود حرفش را آرام آرام ادامه داد تا برسد به جایی که میخواست. بابا بزرگ گفت حرفی نداره. در مورد چی؟ هرچی خواستم. چه بدبختی. چی خواستی؟ لباس باربی. برای باربی خودت؟ هم برای باربی هم برای خودم. لباس یک جور. منظورت همین تیشرت های عجق وجق براقه؟ بله، تمامی چیزایی که به اونا میاد. جین صورتی، کفش کتونی صورتی با عکس باربی، جوراب پاپیون دار. ببین اینجا یه پاپیون کوچولو پشت پا. مچ پایش را نشانم داد. ماریون را خواباندم و به او گفتم چه عالی، واقعا عالی میشی. لب و لوچه‌اش آویزان شد. من که میدونم همه چیزای قشنگ از نظر تو بیریختن. خندیدم و لب و لوچه آویزان قشنگش را بوسیدم. پیراهنش را که میپوشید هنوز در رویا سیر میکرد. خوشگل میشم نه؟ همینطوری هم خوشگلی نیم وجبی، خیلی خیلی خوشگل. آره، اما با اون لباس خوشگل تر میشم. یعنی فکر میکنی خوشگل تر از اینم ممکنه بشی؟ فکری کرد و گفت آره خب برگرد. موهایش را که شانه می کردم فکر کردم دخترها واقعا موجودات جالبی هستند. در صف جلوی صندوق که بودیم پدر شوهرم اعتراف کرد که 10 سال از پا به اینجور فروشگاه‌های بزرگ نگذاشته. یاد سوزان افتادم. پس همیشه پشت سبد چرخدار خریدش تنها بوده. همیشه و همه جا تنها بوده. دخترها بعد از خوردن ناگتشان توی یک جور قفس پر از توپ‌های رنگارنگ بازی می‌کردند. مرد جوانی به آنها گفته بود کفش‌هایشان را در بیاورند. برای همین کتانی‌های وحشتناک You are a Barbie girl لوسی روی زانوهای من بود. از همه بدتر آن لش‌های شفافشان بود. چطور تونستید چیزایی به این زشتی بخرید؟ لوسی خیلی خوشحال شد. دارم سعی میکنم اشتباهات قبلیمو در مورد نسل جدید تکرار نکنم. ببین مثلا همینجا. البته 30 سال پیش از اینجور جاها وجود نداشت. اما اگرم بود امکان نداشت کریستیان و آدریان رو به چنین جاهایی بیارم. اما امروز از خودم میپرسم چرا اینطور رفتار میکردم؟ چرا اونا رو از این نوع خوشی‌ها محروم میکردم؟ چی میشد اگه ربع ساعتی رو هم بد میگذروندم؟ این یک ربع در مقابل صورت خندان بچه‌ها چه اهمیتی داشت؟ بعد سری تکان داد و اضافه کرد همیشه خدا کارم برعکس بوده. حتی این ساندویچ مزخرف رو هم سر و ته گرفتم، نه؟ همه جای شلوارش مایونز ریخته بود. کلوه. بله، یه چیزی بخور. شرمنده که مثل سوزان با تو حرف میزنم. اما از دیروز به چیزی لب نزدی. نمیتونم. بعد حرفش را از سر گرفت. البته حق داری. خوردن اینجور آشغالا هم سخته. کی میتونه اینها رو بخوره؟ ها؟ بگو. کی؟ هیچ کس. سعی کردم لبخند بزنم. خب فعلا میتونی به روزه‌داریت ادامه بدی. اما شب که شد باید اون رو بشکنی. امشب من شام درست میکنم. تو هم باید بخوری. قبول؟ قبول.
خب حالا این چیز عجیب و غریب فضایی رو چطور باید خورد؟ سالاد عجیبی را که توی یک لیوان مخلوط کن پلاستیکی بود نشانم داد. باقی بعد از ظهر را بیرون خانه توی باغچه گذراندیم. دخترها دور و بر پدر بزرگشان میپلکیدند. پیر به سرش زده بود تاب قدیمی را تعمیر کند. روی پله‌های ورودی نشسته بودم و از دور به آنها نگاه می‌کردم. هوا سرد اما آفتابی بود. خورشید به موهایشان میتابید و به نظرم میآمد که قشنگند. به یاد آدریان افتادم. داشت چی کار میکرد؟ کجا بود؟ با چه کسی؟ زندگیمون چی؟ بعد از این چه شکلی میشد؟ هرچه بیشتر فکر میکردم بیشتر در خودم فرو میرفتم. خیلی خسته بودم. چشمهایم را بستم و خیال کردم که آدریان آمده. خیال کردم که از حیاط صدای موتور می آید. کنارم می نشیند. می بوسدم. انگشتش را روی لبهایم می گذارد تا دخترها را غافلگیر کند. هنوز می توانم تماس دلپذیر دستش را روی گردنم احساس کنم. صدایش را، گرمایش را، بویش را. چه خواب و خیالی، چه خواب و خیالی. فقط کافی است به آنها فکر کنم. چقدر زمان لازم است تا بوی کسی را که دوست داریم از یاد ببریم؟ چقدر باید بگذرد تا دیگر دوستش نداشته باشیم؟ کاش کسی به من ساعتی شنی میداد. آخرین باری که همدیگر را در آغوش گرفتیم خوب به یاد دارم. در آسانسوری در خیابان فلاندره بود. گذاشت ببوسمش. چرا این کار را کرد؟ او که دیگر دوستم نداشت. هیچ نمیفهمم. تاب تعمیر شد. پیر به من نگاهی انداخت. سرم را برگرداندم. دلم نمیخواست نگاهم به نگاهش بیفتد. سردم است. آب بینیم راه افتاده. باید بروم حمام را گرم کنم. پدر شوهرم دستمالی دور کمرش بسته بود. به او گفتم کمکی از من برمیاد؟ لوسی و ماریون خوابیدن؟ بله. سردشون نشه؟ نه خوبن. به من بگین چی کار کنم. میتونی برای یک بارم که شده بدون اینکه منو معذب کنی بزنی زیر گریه. بعدم نمیاد ببینم بدون دلیل گریه میکنی. 3 پیاز به من داد و گفت بیا اینها رو خورد کن. من زیاد گریه میکنم؟ بله. سکوت. تخته را از کنار ظرفشویی برداشتم و روبرویش نشستم. قیافه‌اش باز در هم رفته بود. فقط صدای سوختن هیزم ها می آمد. منظورم این نبود که... چی؟ گفتم منظورم این نبود که زیادی گریه می کنی. گریت عذابم میده. خنده دوست داشتنی ترت میکنه. چیزی می نوشی؟ با تکان دادن سر پاسخ مثبت دادم. صبر میکنیم کمی گرم شه وگرنه لطفی نداره. قبلش چیزی میخوای؟ نه ممنون. چرا؟ ویسکی دوست ندارم. چه بد. ولی این با همه فرق داره. بیا یکم بچش. لیوان را به لبهایم بردم و تندیش را احساس کردم. چند روز بود چیزی نخورده بودم و فوری مست شدم. کارد روی پوست پیازها میلغزید و اختیار دست خودم نبود. با خودم گفتم حتما انگشتم را میبرم. حالم خوب بود. خوبه نه؟ پاتریک فرندال آورده بودش. برای تولد 60 سالگیم. پاتریک رو که یادت هست؟ نه. باید یادت باشه. قبلا اونو همینجا دیدی. یادت نمیاد؟ هیکل درشتی داره با بازوهای کلفت. همونی که لوسی رو اونقدر بالا و پایین کرد که کم مونده بود بالا بیاره؟ پیر لیوانم را پر کرد و جواب داد خودشه. آره یادم میاد. واقعا دوستش دارم. زیاد به یادش میافتم. عجیبه. با اینکه درست نمیشناسمش یکی از بهترین دوستامه. شما دوست صمیمی هم دارین؟
چرا میپرسی؟ همین طوری، چون نمیدونم، هیچ وقت نشنیدم درباره دوستانتون حرف بزنین. پدر شوهرم سعی میکرد هویج‌ها را حلقه حلقه کند. تماشای مردی که برای اولین بار در زندگی آشپزی میکند همیشه سرگرم کننده است. دستور تهیه غذا را طوری جز به جز رعایت میکرد که انگار الهی طباخی کتاب را نوشته. اینجا نوشته هویج را در اندازه متوسط حلقه حلقه کنید. اینجوری خوبه؟ عالیه. میخندیدم. سرم روی شانه هایم سنگینی میکرد. ممنونم. چی میگفتیم؟ آها بله، دوستای من. راستش تو تمام زندگیم 3 دوست بیشتر نداشتم. با پاتریک تو سفری به روم آشنا شدم. یه سفر زیارتی بود که کلیسای محله ترتیبشو داده بود. اولین سفر بدون والدینم. 15 سالم بود. حتی یک کلمه از حرفای این ایرلندی رو که قدش 2 برابر من بود نمیفهمیدم. اما زود با هم رفیق شدیم. توی کاتولیک ترین خانواده دنیا بزرگ شده بود. منم تازه از محیط خفقان‌آور خانوادگی بیرون اومده بودم. عین 2 توله سگ بودیم که توی اون شهر جاویدان ولمون کرده باشن. چه زیارتی بود. معلوم بود که هنوز هم خاطرات آن سفر حالش را خوب می کند. پیازها و هویج‌ها را با تکه‌های دودی گوشت دنده ریخت توی قابلمه. بوی خوبی بلند شد. غیر از پاتریک، یکی دیگر از دوستام ژان ترونه که میشناسیش. یکی هم برادرم پل که هیچ وقت اون رو ندیدی، چون تو سال 1956 از دنیا رفت. یعنی برادرتونم جز نزدیکترین دوستاتون بود؟ شایدم بالاتر از دوست. اونقدری که تو رو میشناسم فکر میکنم اگر اونو میدیدی عاشقش میشدی. پسری بود ظریف و بامزه. شاد و سرحال بود. هوای همه رو داشت. نقاشی هم میکرد. فردا کارای آبرنگش رو نشونت میدم. توی اتاق کارمه. میتونست آواز هر پرنده‌ای رو تقلید کنه. سر به سر همه میگذاشت. بدون اینکه کسی رو آزرده کنه. پسر جذابی بود. واقعا جذاب. همه عاشقش بودن. علت مرگش چی بود؟ پدر شوهرم چرخید. رفته بود هندوچین. وقتی برگشت ناخوش بود و نیمه دیوانه. از سل مرد. روز 14 ژانویه 1956. گفتن نداره که بعد از اون پدر مادرم نه دیگه یه رژه در زندگیشون تماشا کردن، نه رقص آتش بازی. برای اونا همه چیز تمام شده بود. تکه های گوش را توی ظرف ریخت و خوب تفتشان داد. بدتر از همه این که خودش داوطلب خدمت شده بود. قبلش درس میخوند. دانشجوی ممتازی بود. میخواست تو سازمان ملی جنگل ها کار کنه. عاشق درخت و پرنده بود. نباید داوطلب میشد. هیچ دلیلی نداشت. هیچ دلیلی. آدم مهربان و صلح دوستی بود که دائم از ژانژینو نقل قول میکرد. پس چرا رفت؟ پای یه دختر وسط بود. داستان تکراری عشق نافرجام. اونم چه عشقی. طرف دختر بچه بود. ماجرایی سر تا پا احمقانه. حالا که این حرفا رو به تو میزنم یا هر بار که به این داستان فکر میکنم پوچی زندگی حرصمو در میاره. پسر نازنین به خاطر دختر بچه‌ای نونور به میدان جنگ میره. واقعا مسخره است. درست مثل رمانای سبک بازاری. جون میده برای ملودرام‌های آبکی. دختره دوستش نداشت؟ نه، اما پل دیوونش بود. میپرستیدش. از 12 سالگی دختره اونو میشناخت. نامه‌هایی براش مینوشت که دختره حتی نمیتونست معنیشونو بفهمه. رفت جنگ تا به اون بفهمونه چه مرد شجاعیه. احمق شب قبل از رفتنش هم خیالات میبافت.
میگفت اگه نشونی منو خواست فوراً ندید. میخوام اول خودم براش نامه بنویسم. 3 ماه بعد دختره نامزد پسر قصاب خیابان پاسی شد. 10 جور ادویه، تقریباً هر چیزی که توی گنجه پیدا میشد توی غذا ریخت. اگر نویسنده کتاب آشپزی میفهمید نمیدانم چه فکری میکرد. نامزدش پسر یغوری بود که روزا تو پستوی دکان پدرش گوش خورد میکرد. حتما میتونی تصور کنی که برای ما چه ضربه سختی بود. دختره به خاطر این حالو پل ما را از سرش باز کرد. برادر احمق من اونور دنیا تو هندوچین احتمالاً به دختره فکر میکرد. براش شعر میگفت. اون وقت دختره فقط و فقط به فکر گردشای شنبه شبش با اون پسره دست با چلفتی بود. چون پسره میتونست ماشین بابا جونش رو برداره. فکر کنم یه فرگات آبی آسمانی بود. نمیخوام بگم دختره حتما باید عاشق پل میشد، چون پل آدم پرشوری بود. ضمناً دست به هر کاری میزد گند بالا می آورد. واقعاً حیف شد. بعدش چی شد؟ بعدش هیچ. پل از هندوچین برگشت. مادرم هم قصابش رو عوض کرد. پل بیشتر اوقاتش رو توی همین ویلا میگذرون. تقریباً دیگه بیرون نمیرفت. نقاشی میکرد و کتاب میخوند. از بیخوابی شکایت داشت. خیلی درد